سرحد خبرها، کشیده محکم مردم به رژیم. جمهوری اسلامی در بین مردم سقوط کرده. تنبیه ظریف توسط ایرانیان مقیم آمریکا، ظریف گوشمالی داده شد. عملیات سری عوامل جمهوری اسلامی در اروپا جان میلیون ها نفر را در خطر انداخت. سلام، به کانال خبری ایران خوش آمدید. لطفاً پیش از هر چیز کانال رو سابسکرایب کنید و با زدن زنگوله در کانال ایران مشترک شوید. در ضمن با لایک کردن این ویدیو به بیشتر دیده شدن اخبار کمک می‌کنید. با سپاس از همراهی شما. مشروع اخبار. انتخابات مرحله دوم مجلس، نظام نامشروع‌تر از همیشه. مرحله دوم انتخابات مجلس 11 در روز جمعه 21 شهریور ماه در 10 حوزه انتخابی برگزار شد. پیشتر قرار بود در 29 فروردین ماه سال جاری ترکیب مجلس 11 با برگزاری رقابت بین کاندیداهای برتری که در مرحله اول موفق به کسب حداقل 20% آرای ماخوذ نشدن تکمیل شود که به دلیل شیوع ویروس مرگبار کرونا با 5 ماه تاخیر این اتفاق انجام شد. از 11 حوزه انتخابی که قرار بود انتخابات برگزار شود در حوزه میانه انتخابات لغو شد، چون شورای نگهبان در اقدامی عجیب و بی سابقه یکی از دو کاندیدای راه یافته به دور دوم را بعد از اتمام مرحله اول انتخابات رد صلاحیت کرد. در نهایت انتخابات در 10 حوزه انتخابی سمیرم و لنجان در استان اصفهان، دهلوران، آبدانان و دره‌شهر در استان ایلام، بیجار در استان کردستان، زنجان و تارم در استان زنجان، اسلام آباد غرب و دالاهو و کرمانشاه در استان کرمانشاه، کردکوی، بندر ترکمن، بندر گز و گمیش، استان گلستان، کرج، اشتهارد و فردیس در استان البرز و اهواز، باوی، حمیدیه و کارون در استان خوزستان برگزار شد. ترکیب سیاسی منتخبان مشابه مرحله اول است که اصولگرایان در انتخابات مهندسی شده و با محدوده رقابتی کم اکثریت قاطع را به دست آوردند. اما نکته مهمتر فراتر از خود انتخابات استقبال ناچیز مردم از صندوق‌های رأی جمهوری اسلامی است که رکورد جدید در کاهش نرخ مشارکت را ثبت کرد. البته در همه ادوار قبلی هم شمار شرکت کنندگان در مرحله دوم به نحو چشمگیری کمتر از مرحله اول انتخابات بوده است، اما تفاوت در این دوره به مراتب بیشتر شده است. به عنوان مثال در انتخابات مجلس 10 نرخ مشارکت رسمی از 62% در مرحله اول به نزدیک 40% در مرحله دوم کاهش یافت، اما در انتخابات مجلس 11 نرخ مشارکت رسمی در مرحله دوم در حدود 9% است که در مقایسه با مرحله اول 33% کاهش را نشان می‌دهد. با فرض اینکه نرخ واقعی مشارکت تفاوت زیادی با آرای ماخوذ اعلام شده ندارد، این اتفاق در ادامه تصمیم اکثریت مردم ایران در مرحله اول برگ تایید دیگری پیرامون اضمحلال مشروعیت نظام جمهوری اسلامی است. روی کرده غالب در بین معترضان به وضع موجود دوری از صندوق‌های رأی است که خروجی آنها تأثیر معنادار و پایدار در زندگی فردی و جمعی آنها ندارد. به عبارت دقیق‌تر روی کردهای رفرمیستی که می‌خواهند در درون ساختار قدرت فعلی و سازوکار قانونی موجود برنامه سیاسی را جلو ببرند، در بدترین شرایط از لحاظ اقبال عمومی در 2 دهه اخیر قرار دارد. گروهی از ایرانی آمریکایی ها از شورای روابط خارجی خواستند نشست با جواد ظریف را لغو کند. گروهی از ایرانی آمریکایی ها نامه‌ای به ریچارد هاس، رئیس شورای روابط خارجی اندیشکده آمریکایی که شماری از مقام های ثابت دولتی را در عضویت خود دارد، ارسال کرده و از او خواستند جلسه گفتگو با جواد ظریف وزیر امور خارجه ایران را که برای هفته آینده به صورت ارتباط مجازی ویدئویی برنامه‌ریزی شده است، لغو کند. در این نامه که به امضای سعید گنجی رئیس اتحادیه ملی دموکراسی در ایران مستقر در واشنگتن رسیده است، گفته می شود جواد ظریف یک دیپلمات یا نماینده مشروع مردم ایران نیست. او مدافع اصلی رژیم جانی آپارتایدی است که در مقیاس وسیع مرتکب جنایت علیه بشریت شده است.
این نامه با اشاره به اعدام اخیر نوید افکاری، قهرمان کشتی ایران و فعال دموکراسی که در اعتراضات ضد حکومتی در ایران شرکت داشت، میگوید شرکت جواد ظریف در گفتگوی مذکور بی احترامی به بهیه نامجو مادر نوید است که از آخرین دیدار با پسرش محروم شد. نامه با تاکید بر اینکه هیچ جلسه یا دیالوگ آزادی با جواد ممکن نیست، میگوید برگزاری چنین جلسه‌ای بی احترامی به هزاران ایرانی است که توسط این رژیم به قتل رسیدند. اوایل این هفته دولت پرزیدنت ترامپ، برخی از اعضای کنگره ایالات متحده و کارشناسان آمریکایی امور ایران عدم موافقت خود را از تصمیم شورای روابط خارجی برای میزبانی جواد ظریف بیان کردند. مورگان اورتگا، سخنگوی وزارت خارجه آمریکا، به روزنامه واشنگتن فری بیکن گفت با در نظر گرفتن اعدام ظالمانه نوید افکاری توسط رژیم ایران در روز شنبه، هیچ کشور یا سازمانی نباید فضایی برای جواد ظریف جهت پخش تبلیغاتش فراهم کند. او افسوس ظریف و دولتش بابت سبوییتی که به خرج می‌دهند باید فقط با انزوا و سانسور روبرو شوند. سناتور جمهوری خواه تد کروز نیز ظریف را سرتبلیغاتچی رهبر رژیم خواند و مخالفت خود را با حضور او ابراز کرد. سناتور کروز در اظهاراتی به واشنگتن فری بیکن گفت اینکه بعد از شکنجه و قتل نوید افکاری شورای روابط خارجی تریبونی به سرتبلیغاتچی آیت الله که به دلیل ارتباطش با رأس رژیم تروریست ایران تحت تحریم دولت ما است می‌دهد، عمیقاً باعث نگرانی است. مایک دوبوویتس، رئیس اجرایی بنیاد دفاع از دموکراسی ها در واشنگتن، در حساب توییتر خود پرسید چرا شورای روابط خارجی میزبان جواد ظریف است که همکاران آمریکایی اندیشکده آنها را در بنیاد دفاع از دموکراسی ها تحریم و تهدید کرده و رژیم او به تازگی نوید افکاری را اعدام کرده است. ریچارد هاس روز چهارشنبه به درخواست ها برای لغو حضور ظریف پاسخ داد. هاست در بیانیه ای گفت مانند بسیاری دیگر من نیز اعدام نوید افکاری را محکوم می کنند. من همچنین این دیدگاه را که حقوق بشر بُعد مهم سیاست خارجی ایالات متحده را تشکیل می دهد قبول دارم. با این حال من معتقدم تصمیم شورای روابط خارجی برای دیدار با وزیر امور خارجه ایران درست است. وی افزود ملاقات سازماندهی شده توسط شورای روابط خارجی این فرصت را در اختیار اعضا قرار می دهد که بتوانند افرادی را که با آنها موافق نیستند به چالش کشیده و از آنها پرسش های سختی بکنند که شاید رهبران در جلسات دیگر نشنوند. مقام آمریکایی، حزب الله لبنان در کشورهای اروپایی نیترات آمونیوم انبار و جابجا می کند. نیتن سیلز، هماهنگ کننده مبارزه با تروریسم در وزارت خارجه آمریکا، میگوید گروه شبه نظامی حزب الله لبنان مقدار قابل توجهی نیترات آمونیوم را از بلژیک به فرانسه، یونان، ایتالیا، اسپانیا و سوئیس منتقل کرده است. به گزارش خبرگزاری آسوشیتد پرس، این دیپلمات آمریکایی که در یک نشست آنلاین به میزبانی کمیته یهودیان آمریکا سخنرانی میکرد گفت گروه حزب الله این مواد را انتقال داد تا بتواند مواد منفجره بسازد و هر وقت اربابان این گروه در تهران لازم دیدند حملات تروریستی بزرگی را انجام دهد. او گفت برنامه گروه حزب الله ذخیره نیترات آمونیوم در سراسر قاره اروپا است و این مواد را در جعبه‌های کمک‌های اولیه منتقل می‌کند. آقای سیلز در این سخنرانی شواهدی بر ادعای خود درباره حزب الله لبنان ارائه نداد، ولی از مقام‌های اروپا خواست که در برابر این گروه موضعی سخت‌تر اتخاذ کرده و فعالیت این گروه شبه نظامی در اروپا را ممنوع کنند. انفجار شدیدی که روز 14 مرداد گذشته در بیروت پایتخت لبنان رخ داد و ده ها کشته و بیش از 6000 زخمی بر جای گذاشت ناشی از وجود 2750 تن نیترات آمونیوم در بندر بیروت بود. این انفجار گزارش های متعددی درباره برنامه ریزی حزب الله لبنان برای انبار کردن و جابجایی نیترات آمونیوم منتشر شده است. از جمله در ماه‌های گذشته گزارش‌هایی از خرید و جابجایی نیترات آمونیوم توسط نیروهای حزب الله در بریتانیا، کویت، قبرس و تایلند نیز منتشر شده است.
3 مرداد امسال نیز روزنامه آلمانی دی ولت در گزارشی نوشت گروه حزب الله در سالهای 2013 و 2014 سه محموله نیترات آمونیوم از نیروی قدس شاخه برومزی سپاه پاسداران تحویل گرفته است. پیش از آن روزنامه تایمز اسرائیل نیز در گزارشی نوشته بود که سازمان اطلاعات اسرائیل موساد مقامهای آلمانی را در جریان اطلاعاتی قرار داده است که بر اساس آن نیروهای مرتبط با حزب الله لبنان صدها کیلوگرم نیترات آمونیوم را در جنوب آلمان انبار کردند. به گزارش این روزنامه این مسئله باعث شد نیروهای امنیتی آلمان با حمله به این انبار ضمن دستگیری افراد مرتبط مواد انبار شده را ضبط کنند. آلمان در ماه آوریل به طور رسمی فعالیت حزب الله را در خاک خود ممنوع اعلام کرد. نیترات آمونیوم ماده‌ای بدون رنگ است و به عنوان ماده اصلی در ساخت کود به کار می‌رود. اگر نیترات آمونیوم با سوخت ترکیب شود ماده‌ای با قابلیت انفجار بالا تولید می‌شود. از سوی دیگر حسن نصرالله دبیر کل حزب الله لبنان در سخنرانی روز جمعه 17 مرداد ماه خود هر گونه دست داشتن حزب الله در مدیریت بندر بیروت یا داشتن انباری در این بندر را رد کرد. او همچنین از پیشنهاد انجام تحقیق از سوی ارتش لبنان نیز به عنوان نهادی که بیش از نهادهای دیگر حاکمیتی مورد اعتماد مردم لبنان است حمایت کرد و گفت نتایج یک تحقیق واقعی درستی سخن او را نشان خواهد داد. دولت لبنان تا کنون گزارشی درباره تحقیقات احتمالی درباره علت انفجار در بندر بیروت و عوامل آن منتشر نکرده است.